السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عالی قدر و هنرمندان محترم، متاسفانه امروزها از حساب اونه که همگی ما شما خوب میدانیم، یوتیوب با این هنرمندان محترم، با اون اهل صنعتی که هر نمود صنعت خودشان یعنی در یوتیوب نشان میدادند، برآمد میکردند، دیگر مبلغ نمیدهد، گذاشتن به همین قمار. امروز یک نوار را تماشا کردم، نامش نمیگیرم، همه تون خوب میدانین، یک اهل صنعت است، بسیار مردم احترامش میکنن. در هر گبی همون بازیش انشاءالله فلان ماشین از آن شما، اینش از آن شما میشد، اینش از آن شما میشد، نرخ بلیت ما 3000، بعضی بود چی مثلا که ماشینی که بود. آخه سبحان الله، همین کنکورس بازی که شما میکنه خود یک ماشینی است دوستی من. همین کنکورس بازی و همین قمار بازی که شما میکنین این خود یک ماشینی است. دوستان من، هموطنان عزیز، این همین قمار بازار را فقط خود شما مجبور کرده ایستادین که اونا قوت گوشت گیرن و باز یک خیلی بگیم انرژی گیرن. خب اگر شما که خریداری نکردید، اینها هیچ وقت این بازی تکرار نمیکنن، باور کنید. این همین رفتار هر یک اون انسان هایی که بلیت همون 3000 را خرید میکنن، این بی اخلاق و این هنرمندای محترمی که دیگه در خود ندارن، دیگه راهی زندگی نیست، برای حرام میگذارن. اصلا خوب میدونن، خود مسجد میروند، سجده میکنن شاید که، لیکن این همه کاری حرامه در بین مردم پهن کرده ایستادن و خلاص. بار دیگر میگم به حرمت الله، همگی ما رو شما خوب میدانیم، من میدونم گوری شما دیگر و گوری من دیگر، لیکن همگی ما رو شما به شک و شبهه میدانیم که قمار به یگان چی حرام است. الله سبحانه و تعالی در سوره المائده از آیه 92 تا 93 درباره همین قمار یک تفسیر سوره قرآن است. خوب خوانین، بعد اندیشه کنین. بجونه که هی الله برکت بده، ای ماشاءالله و غیره و کذا نیو، یک خوب اندیشه کنین که کلمه انشاءالله، ماشاءالله و غیره و کذا در کدام وقت باید استفاده شود.